پدر بزرگوار مرحوم آیت الله مرعشی نجفی میفرمود مدتی متوسل بودم به امام زمان علیه السلام که یا ابن رسول الله، دیگران شاید غریبه باشن اما من بچه حضرت زهرام، زبانم هم قفل و بست داره. اگه میشه به من نشون بدید منو یه لحظه ببرید کنار مرقد حضرت زهرا سلام الله علیها زیارت کنم. محضر امام زمان میرسه. امام زمان علیه السلام فرمودن سید مرعشی، تا زمان ظهور من نشون داده نمیشه که مرقد مادر ما حضرت زهرا کجاست، اما سید شما میخوای با زیارت مرقد مادر ما به کجا برسی؟ عرضه داشت که ابن رسول الله میخوام فیض زیارت نصیب من بشه. امام زمان فرمودن سید مرعشی، اگر میخوای هر چه در زیارت مادر ماست نصیب تو بشه، هر چه در زیارت مادر ماست نصیب تو بشه، بلند شو برو قم، حضرت معصومه عمه ما رو زیارت کن و مطمئن باش هر چه تو زیارت حضرت زهرا میخوای اونجا گیرت میاد.